شهید سید حسن نصرالله اهدای نشان جهانی غزه به 3 چهره منتخب. اینجا در همایش بین‌المللی امام خمینی و مسئله فلسطین، جایی با حضور 200 فعال فرهنگی از 30 کشور جهان. ما افتخار می‌کنیم که با حضور در این مراسم با امام خمینی بیعت می‌کنیم. من خوشحالم که اینجا حضور دارم و با مردم فلسطین اعلام همبستگی می‌کنم. نشستی که فرصتی برای بازخوانی اسناد تاریخی هم بود، از فتوای امام در دهه 40 برای کمک به مجاهدان فلسطینی تا دیدار امام جماعت سابق مسجد الاقصی در سال 61. اولین عالمی که رسما فتوا داد برای کمک به فلسطینی‌ها در جهت مبارزه با اسرائیل حضرت امام بود. این مستندات همه یک جا مرور شدند. بنده به عنوان شاهد عینی که در متن جریان بودم برای یادآوری پیام‌های مبارزاتی امام خمینی در حمایت از مردم فلسطین. طرفدار مظلوم هستیم. هر کس در هر قطری که مظلوم باشد ما طرفدار اونها هستیم. مضامینی که مواضع امام در قضیه فلسطین را تبیین می‌کنند. در این زمانه امت اسلامی به برگزاری چنین نشست‌هایی نیاز بیشتری داره، چون این نشست‌ها باعث وحدت میان جهان اسلام می‌شود و ما از این طریق میتونیم تلاشمون رو برای آزادی فلسطین تقویت کنیم. مسئله فلسطین رو و قدس رو احیا کردن. یکی حامی حق فلسطینی بود، علی الرغم که فلسطین دور از ایرانه، علی الرغم فلسطین از لحاظ مذهب متفاوت است. فکر امام، روح امام باید زنده بمونه، با این مراسم زنده انشالله. در پایان این مراسم بیانیه دبیرکل مجمع بیداری اسلامی هم خوانده شد. فرزانه ظرفام، خبرگزاری صدا و سیما.